قراره توی این ویدیو یه دیزی خوشمزه درست کنیم با تمام نکاتی که وسط ویدیو حتما بهتون میگم. میخوام توی این ظرفای دیزیمو درست کنم. سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای دنیا که منو میبینید حالتون خوب باشه. امروز مهمون خونه هاتون هستم با یه غذای اصیل و خوشمزه ایرانی. امروز قراره آبگوشت درست کنم. از اونجایی که میدونم آبگوشت کلی طرفدار داره، قراره امروز به 2 تا روش، یعنی 2 مدل آبگوشت درست کنیم. یکیش به روش دیزی سراها و تو ظرفای مخصوص دیزی درست میکنیم و یکیش هم توی این قابلمه‌های سنگی به روشی که خودم همیشه تو خونه درست میکنم. پس اگه دوست دارید خودتون تو خونه این دیزی خوشمزه رو درست کنید، حتما تا آخر ویدیو همراه هم باشید. اولین چیزی که خیلی تو درست کردن آبگوشت مهمه گوشتشه که ترجیحاً باید از گوشت گوسفندی باشه، چون گوشت گوسفندی خیلی خوشمزه‌اش میکنه. من امروز برای 4 تا 6 نفر قراره درست کنم که از 1 کیلو گوشت استفاده میکنم. گوشتی که استفاده میکنید بهتره از گوشت گردن یا قسمت سردست و ماهیچه باشه، چون فوق‌العاده لذیذ میشه آبگوشتمون. خب این از گوشت. به 2 تا پیاز نیاز داریم که باید پیازمون رو خرد کنیم. نخود و لوبیای آبگوشتی. از اونجایی که نخود و لوبیا نفخ داره حتما باید 1 شب جلوتر خیس کنیم و برای اینکه نفخش گرفته بشه حتما آبش رو تا اونجایی که میتونیم عوض کنیم، یعنی تو طول این چند ساعت 1-2 بار آب نخود لوبیا رو حتما عوض کنید. و همینطور به 3 تا دونه سیب زمینی نیاز داریم. سیب زمینی که مخصوص پختن باشه، نه سرخ کردن، چون خیلی مهمه که سیب زمینی هامون له نشه. و همینطور گوجه فرنگی و ادویه هامون که فلفل سیاه، زردچوبه، نمک و پودر لیمو عمانیه. خب تو مرحله اول من پیازایی که پوست گرفتم و میخوام خرد کنم. پیازا رو احتیاج نیست که خیلی ریز کنید، یعنی احتیاج نیست که خیلی نگینی باشه، ولی تو این چند ساعتی که بعد بذاریم آبگوشتمون بپزه پیازا کاملا له میشه. ولی خب به نسبت ذائقه خودتون میتونید خیلی ریز یا درشت بذارید. امروز من میخوام توی این ظرفای دیزیمو درست کنم که اول اینو درست میکنیم با هم دیگه و میچینیم داخلش. برای این ظرفا من میخوام از گوشت گردن استفاده کنم که اولین کاری که میکنیم داخلش گوشتمون رو میذاریم. نخود لوبیا هم اندازش اینجوریه که ما برای هر نفر بهتره که بین 30 تا 40 گرم نخود لوبیا در نظر بگیریم که اندازه لوبیا نسبت به نخودامون همیشه کمتر باید باشه. نخود رو اول اضافه میکنم. همینطور لوبیا. و پیازی که خرد کرده بودیم من بهش اضافه میکنم. و همینطور 2 تا تیکه از این چربی یا همون دنبه‌ای که داریم هم حتما باید اضافه کنید. ببینید اصلا از این که دنبه رو میخوایم بریزید غافل نشید و حتما این کار رو انجام بدید. من الان این دنبه به 2 تا تیکه تقسیم میکنم. ببینید اندازه دنبه هایی که قرار داخلش بندازم بهتون نشون بدم، به این اندازه است و دنبرم بهش اضافه میکنیم. اندازه گوشتی که داخل این ظرفا میتونیم برای هر نفر بذاریم 200 گرمه، تقریبا اندازه 200 گرم که من 1 تیکه گردن و یه مقدار از این گوشت ماهیچه که دارم من بهش اضافه میکنم.
خب الان یکی از نکاتی که خیلی مهمه اینه که به این ظرفمون باید آب سرد اضافه کنیم و از آب جوش استفاده نمی کنیم. الان من آبشم اضافه میکنم. مقدار آبم انقدر باید باشه که روی سطح این ظرفمون پر بشه، یعنی روی گوشت آب باشه. خب الان من میرم پای گاز و بقیه مراحل رو بهتون نشون میدم. قبل از رفتنم بهتون نشون بدم که چه برف زیبایی داره میباره. حتما از نزدیک براتون ویدیو میگم و نشونتون میدم. خب بریم پای گاز تا مراحل بعدی رو با هم انجام بدیم. خب من الان همونطور که دارید میبینید این ظرفای دیزی رو داخل این قابلمه گذاشتم. یه مقدار داخل خود قابلمه‌ام آب ریختم، خیلی کم، و بدون اینکه درشون رو بذارم سر قابلمه رو میذارم، ولی قبلش حتما ادویه‌ش رو اضافه میکنم. زردچوبه و فلفلش رو میزنم. فقط پودر لیمو امانیشو یه 2 ساعت بعد بهش اضافه میکنم که وقتش رسید بهتون میگم. همینطور فلفل سیاه، نمک آبگوشت رو حتما همون اول اضافه کنید که قشنگ به خوردش بره. مثلا فکر نکنید که حالا به خاطر اینکه نخود لوبیاش نپزه یا گوشتش نپزه نمکش رو نزنیم. نه، نمکش رو همون اول اضافه کنید. من درش رو میذارم و اجازه میدم تا 3 ساعت آبگوشتمون بپزه. این از نوع اول آبگوشتمون که به سبک دیزی سراها بود میذاریم تا 3 ساعت دیگه برمیگردیم. و الان من میخوام به روش خودم توی این قابلمه‌های سنگی درست کنم. ببینید دیزی توی قابلمه سنگی خیلی خوشمزه تر میشه. حالا دلیلش هم براتون حتما توضیح میدم. توی این روش خونگیش برای درست کردن آبگوشت اولین کاری که میکنیم پیازمون رو یک کوچولو تفت میدیم. من پیاز رو به ظرف اضافه کردم. اجازه میدیم با حرارت پایین این پیازا یه کوچولو نرم بشه و بعد گوشت رو بهش اضافه میکنیم. خب ما قرار نیست که پیازمون رو سرخ کنیم. یه تفت کوچولو خورد و یه مقدار نرم شد، گوشت رو بهش اضافه میکنیم. و همینطور این دنبه‌ای که داری من بهش اضافه میکنم. من 2 تیکه دنبه بیشتر نذاشتم، یعنی هر تیکش فکر کنید اندازه انقدر کف دست، کلا میشه 2 تیکه دنبه. خب الان یه مقدار زردچوبه بهش اضافه میکنم و یه هم میزنم. اینقدر که رنگ گوشت یه مقدار تغییر کنه دیگه کافیه. خب تو این فاصله که گذاشتم تا گوشت و پیاز یه تفت بخوره، حتما هم حرارتش رو بالا ببرید که گوشت آب نندازه، چون اگه گوشت آب بندازه سفت میشه. خب الان من خیلی سریع 2 تا از اون سیب زمینی هایی که داشتیم و سعی کنید پوست سیب زمینی رو نگیرید. پوست سیب زمینی داخل آبگوشت خیلی خوشمزه میشه. حالا چون سیب زمینی های من درشته، من به 4 تا قسمت تقسیمش میکنم. شما اگه سیب زمینی های کوچیک استفاده کنیدم خیلی خوب میشه. خب من داخل این آبگوشتی که به روش خودم و توی قابلمه سنگی دارم درست میکنم، از همون اول تمام مواد رو اضافه میکنم. هم سیب زمینی و هم گوجهش رو همون اول میریزم داخل قابلمه و همه رو با هم میذارم تا بپزه. خب بریم پای گاز تا من سیب زمینی ها رو به آبگوشتمون اضافه کنم. خب من توی این روش خونگی که درست میکنم ربش رو همون اول بهش اضافه میکنم. تقریبا برای این مقدار 2 تا قاشق رب کافیه که من چون با قاشق بزرگتر ریختم 1 قاشق ریختم. کلا این تفت دادن گوشت و پیاز به خاطر همین تفت دادن ربه که من همیشه ربش رو از اول تفت میدم تا هم رنگ رب باز شه، هم اینکه آبگوشتمون خیلی خوش رنگتر میشه وقتی رب رو تفت میدیم. خب به این شکل که من گوشت رو یه طرف گذاشتم
که رب رو یه تفت کوچیک بدم. اگه دقت کرده باشید من روغنی اضافه نکردم برای تفت دادن، با چربی همین گوشت و اون دنبه‌ای که هست داره این رب و پیاز تفت میخوره. و دومین ادویه‌ای که میزنم بعد از زردچوبه فلفل سیاهه که حتما روی گوشت این فلفل سیاه رو بریزید که اینم یکی از نکته‌های خوشمزه شدن آبگوشته. این فلفل خیلی خوشمزه میکنه اگه از همون اول به گوشت اضافه کنید. رو خدا رو هم اضافه میکنیم و همینطور لوبیا و خوب هم میزنیم. احتیاج نیست با نخود لوبیام تفت بخوره، خب برای اینکه یک دست بشه من مخلوطش میکنم. و الان سیب زمینی ها و همینطور گوجرم بهش اضافه میکنم. و الان آبش رو اضافه میکنم. قشنگ آب تا اندازه باشه که روی سطح گوشت و مواد رو بگیره. خب الان که سیب زمینی و گوجهش رو اضافه کردم یه زیر رو کردم به این شکل و توی همین مرحله بهش پودر لیمو عمانی هم اضافه میکنم و درشو میذارم. اجازه میدم تا بین 3 تا 4 ساعت این آبگوشت ما خوب بپزه و جا بیافته. خب الان 1 ساعتی گذشته و من میخوام نگاه کنم اگه کفی روی این دیزیامون هست و بردارم. ببینید اون نکته که بهتون گفتم حتما درشو باز بذارید به خاطر اینه که این کفش آزاد میشه و اصلا روش کفی جمع نمیشه. ببینید الان من هر چقدر سعی کنم چیز زیادی نیستش که بخوام از روش بردارم. خب این یه ضررم برمیدارم. الان که دیگه دیدیم کفی نداره روش، دیگه میتونیم گوجه ها رو بهش اضافه کنیم. اضافه کردن سیب زمینی ها میمونه برای مرحله آخر. یعنی 1 ساعت مونده که کارمون تموم بشه میتونیم سیب زمینی ها رو هم اضافه کنیم. در قابلمه رو میذاریم و اجازه میدیم تا آبگوشتمون بپزه. خب الان همونطور که دارید میبینید تقریبا آبگوشتمون آماده است. من توی این مرحله میخوام سیب زمینیاشو بهش اضافه کنم. چه روغنی هم پس داده. خب من الان اینجا یه قاشق پررب و داخلش یکم از آب همین آبگوشت برداشتم ریختم، میخوام حل کنم و الان نوبتش رسیده که ربش رو بهش اضافه کنم. خب الان ربم بهش اضافه میکنیم. درشو میذارم و اجازه میدم تا یه 2 ساعت دیگه هم بپزه. خب الان این آبگوشتمونم دیگه تقریبا خوب جا افتاده. یه 3 ساعتی هست از پختنش. ببینید من حرارتشو کم کردم و اجازه دادم با حرارت پایین بپزه. درشو میذارم و اجازه میدم تا بازم بپزه یه 2 ساعتی.
خب اینم از آبگوشت ما. این آبگوشتیه که من به سبک خونگی درست کردم. حتما همونطور که گفتم 1 ساعت آخر نگاه کنید تا نمک و فلفلش رو تست کرده باشید. خب الان این آماده است. هم دیزیایی که درست کردیم به چی شده دوستان. 1 ساعت آخر من درشون رو گذاشتم. شما حتما تو 1 ساعت آخر درش رو بذارید. از دوباره نمک و فلفلش رو تست کنید. ببینید عالی شده. جای همگی خالی. من برم سرو کنم، بکشم و برمیگردم. خب دوستای عزیزم، اینم از غذای خوشمزه ما، آبگوشت یا همون دیزی معروف خودمون که من به 2 روش براتون درست کردم. سعی کردم تمام نکات رو بهتون بگم، ولی اگه سوالی داشتید حتما توی کامنت از من بپرسید. من با عشق به تک تک سوالات و کامنت های شما جواب میدم. یک نوع به سبک دیزی سرای‌های ایرانی بود و اون یکیش به روش خونگی که خودم درست میکنم. امیدوارم که این غذای خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزاتون از خوردنش لذت ببرید. مرسی که تا انتهای این ویدیو هم همراه من بودید. ممنون برای لایک و کامنت های پر از مهرتون. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید. خب خوردن دیزی هم اینجوریه که این دنبه هایی که گذاشته بودیم، این چربی رو جدا کنیم اول به همراه گوجه‌ای که داخلش هست و خوب بکوبیم. خب این شکلی وقتی گوجه و دنبه رو خوب کوبیدیم خالی میکنیم یه همین ظرف و یه هم میزنیم آبشو بریزیم به این شکل. نون سنگک خاشخاشی تلیت میکنیم داخلش. نوش جان، بفرمایید. الان به این شکل مواد توش هم خالی کنیم. نگم از عطر و بویی که اینجا پیچیده. اینم به این شکل استخون ازش جدا میکنیم. انقدر خوب پخته که خیلی راحت ازش جدا میشه. و الان خوب با گوشکوب اینو میکوبیم. به به، اینم از کوبیده خوشمزه دیزیمون. بهتون نشون بدم اول بیش اینجوری میذاریم روش برشی و دیگه نگم براتون. بفرمایید.